در بلاگرد امروز به مونت سن میشل، یکی از زیباترین جاذبه‌های توریستی کشور فرانسه که خیلی‌ها کمتر راجبش میدونن میریم. این در ادامه سفر ما در شمال غرب کشور فرانسه هست که پیشنهاد میکنم ویدیوی قبلی که مربوط به سن ملو میشه رو حتما تماشا کنید. از من پرسیده بودید که بهترین راه برای رفتن به این مناطق چی هست. ما از شهر پاریس یه ماشین اجاره کردیم و تمام مسیر تقریباً 4-5 ساعته رو با ماشین رفتیم. ولی به نظرم یکی از بهترین کارها این هست که با قطار از شهر پاریس به شهر رن در غرب فرانسه برید و اونجا هتل بگیرید و از اونجا میتونید ماشین اجاره کنید و یک روز هم به سن ملو برید و هم به سن میشل. البته برای این کار یک روز کامل رو احتیاج داریم. جاهای دیدنی بسیار زیادی در نورماندی و بوغوتون وجود داره که بستگی به طول سفرتون میتونید از اونها دیدن کنید، ولی سعی کنید حتما این دوتا رو از دست ندید. حالا تو راه که داریم میریم یه مقدار راجع به اینجایی که قراره بریم توضیح بدم. اینجا در واقع جزیره نیستش، یه صخره است که روش اومدن این شهر رو درست کردن و دلیل این که ما داریم با این اتوبوس میریم به سمت اینجا اینه که این صخره جایی قرار گرفته که در طول روز امکان داره که جزر و مد این صخره رو به یه جزیره یا به خشکی وصل بکنه. توی ولاگ قبلیم که توی سن ملو بود توضیح دادم که سرعت جزر و مد آب اینجا خیلی زیاد هستش و بنابراین اجازه نمیدن که شما ماشینتون رو بغل این صخره پارک بکنید، به خاطر امکان داره وقتی شما دارین از این صخره دیدن میکنه امکان داره که آب بیاد بالا و ماشینتون زیر آب بمونه. ما هم ماشینمون رو توی پارکینگ که تقریبا چیزی حدود 1-2 کیلومتر دورتر از اینجا هستش پارک کردیم و الان داریم این شاتل یا این اتوبوسی رو که خود اینا هم در نظر گرفتنش سوار شدیم و داریم میریم به سمت مونت سن میشل و بریم ببینیم که چجوریه. به نظر که خیلی جذاب میاد. به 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 عجب جاییه، نگاه کنید. خیلی خوشگله. ساخت سن میشل از قرن 8 میلادی و با یک کلیسای کوچیک شروع شد و بعدها به مرور زمان و طی چیزی حدود 1000 سال به شکل امروزی خودش رسید. این جزیره همیشه به عنوان یک مکان مذهبی و یک صومعه استفاده می شده. به جز زمان جنگ‌های جهانی که کاربرد نظامی پیدا کرد و در زمان انقلاب فرانسه که ضد سلطنت و ضد کلیسا بود، از این مکان به عنوان یک زندان استفاده می شده. امروزه اما اینجا به عنوان یکی از معروف‌ترین جاذبه‌های گردشگری در کشور فرانسه نام برده میشه. این صخره بسیار معروف در منطقه نورماندی با جغرافیایی بسیار پیچیده قرار داره، به طوری که در هنگام جزر و مد سطح آب میتونه تا 14 متر بالا بیاد و این صخره رو کاملا به یک جزیره تبدیل کنه. این اتفاق تقریبا روزی 2 بار تکرار و هر بار آب نزدیک 15 کیلومتر جابجا میشه که در نوع خودش بی‌نظیره. اینجا دروازه اصلی شهر بوده که با این زنجیرها اگر این در رو میبستن و این پایین میومد دیگه ارتباط داخل شهر با بیرون کاملا قطع میشده. خیلی خوش اومدید به داخل قلعه. بریم با هم دیگه دوری بزنیم توی قلعه ببینیم که قراره چه اتفاقی بیفته. چقدر بامزه است این مغازه که اول داستان پیدا کردیم، پر از شمشیر و تفنگ و خیلی بامزه نظر میاد اینا رو. چقدر باحاله. خیلی بامزه. به نظر اینو واقعیه ارزون. عزت اینو بگیرم و من فرودگاه چی میشه؟
فکر کنم اجازه بدن. شمشیر. او برای مصرف شخصی. اینجا میتونی ببینیم این وقتی که آب میادش بالا اینجوری میشه. Voilà, le côté bon, merci. Il faut le piquer aussi, d'accord. چقدر خوشگله. والا خیلی خیلی قشنگه. جادوییه نگاه اصلا کن. جادوییه، دقیقا جادویی کلمه راستش. یه دفعه اینجا شد عبدالآباد. وای خیلی خوشگلن که اتفاقا. تبدیل شد به یه چیز دیگه. یه رستوران خیلی باحال پیدا کردیم که نیم ساعت دیگه میبنده. بعد خیلی سریع بریم بهش برسیم که بتونیم یه غذایی پیدا کنیم بخوریم و بعدش شروع کنیم کار رو انجام دادن. شما فقط رستوران رو نگاه کنی آدم مثلا اشتهاش باز میشه. غذای این منطقه اینه، خپ و خپقی، یعنی جایی که این غذا رو بفروشه. بریم داخل امتحانش کنیم و ببینیم که چه شکلی. Fermé. رحمت. هلو. C'est terminé. Est-ce qu'il y a une autre crêperie ici? Un peu plus haut sur votre gauche, vous avez le chapeau rouge. Uh-huh. Et encore plus haut, vous avez la cloche. Ok, chapeau rouge ou la croche? Cloche. Cloche. Merci beaucoup. Thank you. بسته بود اینجا ولی گفتش که یکی دیگه هست یه ذره جلوتر، شاید اون باز باشه. کوچه رو نگاه کن. چقدر بامزه است، نگاه کنی. خیلی عمق کوچولوه. کوچه رو نگاه. عالیه. خیلی خوبه. برو تو. دست آدم به زور میچرخه داخلش. وای عالیه. خیلی خوبه اصلا. قشنگ شونه های آدم میسابه در دیوارش. عالیه. خیلی. ببین کجا اومدیم. چقدر بامزه است. خیلی خوبه. ببین به کجا میرسیم. غذا رو از دست میدیم ولی ها. اب نداره یه چی میخوریم. تصمیم اینه که فعلا بریم اینجا رو ببینیم و شاید اون داستان خپ و خپقی که گفتم کنسل باشه، ولی میارزه به اینکه بریم اینجا رو پیدا کنیم ببینیم داستانش چیه. ولی چرا فهم ما اینجایی؟ خوبه دیگه. اتفاقا اینش جالب تره. ببین آرامش خونه رو نگاه کن. خونه است اینا. مثلا همین از توریستا متنفرن. حتی هتله. فکر کن تو خونت نشستی یکی با دوربین بیاد بالا سر آره. بگه چقدر خوشگله. قشنگ از ما بعدشون میاره. ببین بالا ولی ولی اونجا ورودی هتله. شاید بازم کوچه باریک پیدا کنیم. چه در خوشگلی. اینجا رو نگاه کن، ال کارت پستال میمونه. یه نفر دیگه هم اینجا. خیلی بامزه است. یه دیگه هم کوچه ها.
نگاه کن. خیلی راضی از اینکه از اون کوچه اومدم تو. خیلی بامزه. چه جایی پیدا کردم. اینجا یه دونه قبرستونه. چه جای خوبی نشسته. عالیه. نه اونو نگاه. دیدمش. یکم قشنگ نمایش اجرا بالا. میکنه. جا خوشگله. چه قبرستونه نقلی و خیلی بانمه. خانم اومده اینجا داره نقاشی میکنه. هرچی میریم بالا خفن‌تر میشه. چقدر خوب که اینجا رو پیدا چیز کردیم. ما دفعه اومدیم از اون ور خیلی باحال‌تر شد. از کل اون جمعیت رو دور زدیم. نگاه کن. امیدوارم اینا تو ویدیو هم به همین قشنگی که ما می‌بینیم باشه. قشنگ چشمم داره استراحت میکنه از فرمای اینقدر خوشگل پشت سر. آره. ببین سملا هم خیلی قشنگ بوده. اگه ولاگ قبلی رو ندیدین حتما برین سملا رو هم ببینید. ولی اینجا یه چیز دیگه است. اینجا می‌بینید من یاد کجا میندازه یاد زبونم بند اومده من اینجا خوشگله. اینجا منو یاد از میندازه که اونم لینکش رو پایین میذارم. یه شهر همینطوری حالت قرون وسطایی توی جنوب فرانسه بود که رفتیم دیدیم. از اونم همینجوری بودش. اونم به همین قشنگی بود و نفس آدمو میگرفته از زیبایی. برگشتیم به جایی که آدم‌ها هستن. خب بریم به راهمون ادامه بدیم. اینجا تقریبا تمام ساینا داره میگه از این وری بریم. ولی ما چون خیلی بهمون حال دادش این راهی که پیدا کرده اومدیم دقیقا میخوام برعکسش رو بریم اینجایی که دو سه نفرم دارم میرم فکر کنم بکشتر و باحال‌تر باشه. چقدر باحال شده. همین پلیه که ما ازش اومدیم و تنها پلی که اینجا داره همین. چه حال میدن اگه اینجاییم آب بیاد بالا نه؟ خیلی باحاله. فکر کن یه دفعه جزیره بشه ما قرضی که بریم. ولی یه سری آدم اینجا زندگی میکنن. آره اینا خونه است. خوش به حالشون. واقعا. مسیرمون رو به سمت صومعه اصلی که در نوک قله بود ادامه دادیم. این مسیر بسیار هیجان انگیز و رمزآلود بود. از کوچه های بسیار باریکی که حتی یه نفر هم به زور از داخلش رد می شد تا خونه هایی که شما رو به فکر فرو می برد که چه کسانی اینجا زندگی می کنن به خود معبد اصلی رسیدیم. از طریق این پله‌ای که پشت سر من می‌بینید که پله‌ای خیلی شیب تندی هم داره رسیدیم به بالاترین نقطه این صخره و جایی که این صومعه اصلی اینجا قرار داره و برای اینکه برسیم اینجا باید بلیط می‌گرفتیم. بلیطاش هم هر کدومشون
16 یورو بود و اینکه حالا اومدن خود اینجا مجانیه، ولی رفتن داخل خود صومعه باید حتما بلیطاش رو میگرفتی. بدون شک زیباترین قسمت این شهر بالکن اصلی صومعه و حیات عجیبی بود که در کنار اون قرار داشت. اصلاً انتظار دیدن یه همین چیزی رو نداشتیم و واقعاً شوکه شده بودیم. این تراس در واقع میشه گفت تو بالاترین نقطه از این صومعه قرار داره و یه نمای بسیار عالی داره که تقریبا میشه گفت 360 درجه هستش. تمام اطراف میشه از اینجا دید، به جز این قسمتش که این ساختمون اینجا هست و اگر که موقع درستش بیای احتمال خیلی زیاد میتونی اینجا جزرآمد آب رو خیلی قشنگ ببینی. یه سری هم اینجا میبینید افراد هستن که رفتن روی این قسمتایی که آب نیستش روی شنش ایستادن، ولی اینجا رو میخوام بهتون نشون بدم. میبینید اینجا یه فضای شیشه‌ای هستش. بریم با هم دیگه داخل که بهتون بگم اونجا چیه. وقتی برمیگردی داخل این صومعه دو تا چیز خیلی قشنگ و چشمگیر میبینی. اول از همه این کره ماه رو میبینید که اینجا گذاشتن، کلیسی که احتمالاً تازگی اضافه کردن به اینجا تو فضای اصلی و در واقع اینجا دیگه این بزرگترین گنبد این صومعه یا این کلیسا هست و از اینجا وقتی میریم بیرون این قسمت یکی از عجیب ترین و واقعا حیرت انگیز ترین قسمت های اینجا هستش. ببینید باورتون میشه که بالای کوه یک کلیسا باشه و وسط اون کلیسا یک همچین باغی، یه باغچه‌ای باشه با این ستونایی که اصلا رویایی واقعا. و اون شیشه‌ای که اون ور بود بهتون گفتم اینجا میشه دیدش که کنار همین باغچه هست. اینجا ببینید چه چیز عجیبیه. ببینید چقدر اینجا جالبه. هیچ حفاظ یا چیزی هم نداره، یعنی قبل از اینکه شیشه رو بذارن قشنگ اینجا باز بوده. بعد حالا این ور کار یه دفعه همچین چیزیه و اینجا هم این کلیسا. از پایین که به این صخره نگاه می‌کنی و این در واقع بنا رو این بالا می‌بینی، هیچ وقت برای خودت فکر نمی‌کنی که وقتی میای بالاش یه همچین حیات زیبایی رو ببینی. هرچی میریم جلوتر عجیب غریبتر میشه. نگاه کن انگار داری توی فیلم راه میری.
این داخل همون کلیسا هست، ببینید سنگاشو اینجا میشه دید. در واقع کل قضیه اصلا اولش از اینجا شروع شده بوده. ساخت همه این چیزهایی که ما داریم میبینیم شروعش تو قرن فکر میکنم 8م اگه اشتباه نکنم از اینجا بوده. خیلی دوست دارم بدونم اینجا مثلا توی 1000 سال پیش چی جوری بوده. فکرشو بکنید سر آدمایی بودن که اینجا 1000 سال پیش، خیلی عدد بزرگی ها، راه میرفتن، عبادت میکردن، زندگی میکردن. حالا بگذاریم از اینکه اصلا چه تاریخ‌هایی اینجا داشته، جنگ‌هایی رو اینجا دیدن، چه اتفاقاتی که اینجا نیفتاده. فقط 100 سال جنگ اینجا بین فرانسه و انگلیس بوده که خیلی به اینجا نزدیک انگلیس، در واقع یه دریای ماش که منورش میشه انگلیس. جنگ‌های جهانی بوده، چه اتفاقات زیادی که اینجا تو این 1000 سال نیفتاده. ولی برام خیلی جالب بدونم 1000 سال پیش که داشتن اینجا رو سنگا رو هم می‌ذاشتن اینجا رو بسازن، چی تو فکرشون بوده و چی جوری بوده که با این ایده اومدن جلو که قراردادن تو روی یه صخره یه بنای تاریخی صومعه و یا یه کلیسا درست بکنن. اینا دیگه واقعا خود صخره است، چیزی که ما امروز سر می‌بینیم توی دل صخره رو اینطوری تراشیدن، برابرش سنگ گذاشتن، این تونل درست کردن. این ساختمان در زمان انقلاب فرانسه به عنوان یک زندان استفاده می شده. انقلاب فرانسه به شدت مخالف سلطنت و قدرت کلیساها بوده و از این مکان بیشتر برای نگهداری روحانیون و طرفداران سلطنت استفاده می شده. بعدها اما در زمان جنگ‌های جهانی از اینجا به عنوان یک پایگاه نظامی استفاده می شده و امروز هم از اینجا به عنوان یکی از معروف‌ترین جاذبه‌های گردشگری کشور فرانسه نام برده میشه. به نظرتون پشت این پنجره چی میتونه باشه؟ واه چقدر باحاله. باورتون میشه اصلا یه همچین چیزی این پشت بود؟ اگه شما هم مثل من اینو باورتون نمیشه حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید و لایک بزنید که دیگران هم بتونن این ویدیو رو ببینن و به رشد کانال کمک بکنید. دمتون گرم. من که باورم نمیشه یه همچین چیزی این پشت بود. یه جدولی ما پیدا کردیم که حالا من لینکش رو پایین میذارم، ولی امکان داره که لینکی که من میذارم زمانی که شما میان اینجا دیگه کار نکنه، ولی میتونید اینو خودتون هم گوگل بکنید پیداش بکنید. در واقع جذر و مد رو نشون میده که زمانش و تاریخش چجوریه. ببین مثلا امروز ساعت 6 صبح و ساعت 6 بعد از ظهر به پایین ترین حالت خودش میرسه، یعنی الان یکی از پایین ترین حالتاشه چون ساعت 5 بعد از ظهره. اینجا هم راه برگشتشه و از اینجا باید اینطوری بری پایین تا برسی به اون مغازه‌ای که اولش شروع کردیم. به نظر من خیلی خوب بود. خداییش خوشگل بود. واقعا جز بهترین جاهایی بود که تو زندگیم دیده بودم. اصلا عجیب غریبه که اولا که همچین جایی تونستن همچین چیزی رو بسازن، بعد یه سری ترکیبات عجیب غریب، مثلا اون پارکه که اون بالا درست کرده بودن، اون فضای سبز اصلا خیلی خوشگل بود. مثلا محو تو فضا بودم کلا، انقدر که بامزه بود. اگر مسیرتون این سمت فرانسه میخوره، متاسفانه من نمیدونم چرا آدما کمتر میان سمت نورماندی یا بوغوتان، جای خیلی خوشگلی از فرانسه است که کمتر ما راجبش میدونیم. ولی اگر مسیرتون به اینجا رسی، 2 تا ولاگی که من ساختم که یکیش میشه همین و قبلیش که میشه سن مالو، این 2 تا رو حتما نگاه کنید چون به نظر من خیلی جای خوشگلیه و کمتر ما راجبش میدونیم. به هر حال امیدوارم که
از دیدن این ولاگ هم لذت برده باشین. اگر اینطوری بوده حتما لطف کنید لایک بکنید که به بیشتر دیده شدنش کمک بکنین و اگر دوست داشتین کانال رو سابسکرایب بکنین. دمتون گرم و تا یه ولاگ دیگه. خدافظ.